گودن تاگ. دوستان سلام، روزتون بخیر باشه. با بخش سوم از جلسه دوم A1 زبان آلمانی یا A1 در خدمتتون هستم و این آموزش رو میخوام خدمت شما بدم. دوستان عزیز لطفا یوتیوب منو سابسکرایب کنید. من تمام آموزش ها رو به صورت کاملا رایگان از صفر تا انتهای لول B2 یا B2 قرار میدم براتون. ظرف یک سال و نیم آینده در این جلسات شرکت بکنید و مطمئن باشید که زبان آلمانی بدون نیاز به کوچکترین هزینه ای شما کاملا مسلط خواهید شد و موفق خواهید شد برای روندهای مهاجرتیتون استفاده بکنید. در جلسات گذشته خب مسائل مختلفی یادیم، کلمات مختلف رو یاد گرفتیم، اینکه چطور یک سری مشاغل رو، شغل‌هایی رو به صورت مذکر و مؤنث بیان بکنیم صحبت کردیم و در این جلسه می‌خوام ادامه این مسائلی که صحبت شد رو داشته باشیم. Wir sind verheiratet. Familienstand. Ordnen Sie zu. خب کلمه verheiratet رو که توی جلسه گذشته بخش قبلی صحبت کردیم به معنای متأهل بودن. فامیلینشتن میشه وضعیت تأهل. Ordnen Sie zu. خب توی این عکس هم میتونید مشاهده بکنید که 5 تا عکس هستش. 1, 2, 3, 4 und 5. Wir sind geschieden. Wir sind geschieden. به معنای geschieden به معنای طلاق هستش که باید خدمتتون میگم. توی عکس ها هم خب مشاهده میکنیم که از بین این 5 تا عکس گزینه دوم هستش که طلاق رو نشون میده. Wir sind nicht verheiratet, aber Peter und ich leben zusammen. Wir sind nicht verheiratet. Verheiratet معنای ازدواج کرده، متأهل. Wir sind nicht و nicht این to be verb رو داره منفی میکنه. Wir sind nicht verheiratet. Aber ولی Peter und ich. پیتر و من lieben zusammen. zusammen به معنای با هم زندگی کردنه که با هم به معنای با همه. lieben zusammen به معنای با هم زندگی کردن. Wir haben ein Kind. Ich bin verheiratet. Ich bin single. Ich lebe allein. من سینگل هستم. من allein یعنی alone تنها زندگی میکنم. Wir haben ein Kind هم به معنای بچه هستش که در کل جواب تمامی این موارد به این صورت هستش که wir sind geschieden که از همدیگه جدا شدیم، طلاق گرفتیم. شماره 2 wir sind nicht verheiratet aber Peter und ich leben zusammen که شماره 4 هستش. wir haben ein Kind یک بچه داریم. ich bin verheiratet که برای ازدواج کردن. ich bin single. ich lebe allein که برای شماره 5 هستش، برای مجرد بودن هستش. Wir sind verheiratet. Hören Sie das Interview. Was ist richtig? Grüßen Sie an. میگه این اینترویو، این گزارش رو گوش کنید که ببینید کدوم یکی از این 2 تا موارد درست هستند. Barbara und Markus sind geschieden oder verheiratet. Sie haben keine Kinder, 2 Kinder. keine Kinder معنای یعنی هیچ. keine معنای هیچ هستش. Sie leben zusammen. Sie leben nicht zusammen. Aufgabe 3b.
Test? Test? So, bitte. Hallo, mein Name ist Markus Bäuerlein. Ich heiße Barbara Meinhardt. Meinhardt Bäuerlein. Wie bitte? Barbara Meinhardt Bäuerlein. Sie heißt Meinhardt Bäuerlein. Wir sind verheiratet. Wir leben nicht zusammen. Wir sind nicht geschieden und wir haben 2 Kinder. Wir leben getrennt. Die Kinder und ich, wir leben in Köln. Er wohnt in Bonn. Aha, danke. Vielen Dank. برای اینکه حالا با توجه به اینکه سرعت پیشرفت توی این آموزش بالاست، من یک بار دیگر اینو براتون پلی میکنم. فقط مواردی که میگم رو دوباره بگردید توی این مکالمه پیدا کنید. باربارا و مارکوس با همدیگه زندگی نمی کنن، ولی ازدواج کردن، از هم جدا نشدن و 2 تا بچه دارن. Aufgabe 3b. Test? Test? So, bitte. Hallo, mein Name ist Markus Bäuerlein. Ich heiße Barbara Meinhardt. Meinhardt Bäuerlein. Wie bitte? Barbara Meinhardt Bäuerlein. Sie heißt Meinhardt Bäuerlein. Wir sind verheiratet. Wir leben nicht zusammen. Wir sind nicht geschieden und wir haben 2 Kinder. Wir leben getrennt. Die Kinder und ich, wir leben in Köln. Er wohnt in Bonn. Aha, danke. Vielen Dank. توی این مکالمه مرد زن که صحبت کردن، خانم در خصوص اینکه خودش و بچه‌ها کجا زندگی میکنن و آقا کجا زندگی میکنه صحبت کرد. من خواهشم اینه که این رو ویدیو رو چندین بار پلی بکنید و این موضوع رو متوجه بشید که بتونید مهارت شنیدارتون رو بهتر و بهتر بکنید. Ein Kind, 2 Kinder, keine Kinder که متعادل تصادل هستش. 1 بچه، 2 بچه، حالا 2 بچه ها اگر بخوایم بگیم، هیچ بچه. که مسلما نشون داده این است که شما بخوایم برای آموزش اعداد رو در قسمت بعدی خواهیم داشت. یه قسمت گرامر هستش که اینو باید بهتون بگم که ما علاوه بر اینکه ایش، زی، دو رو داریم، وی به معنای وی، ما هستش. ایه به معنای یو هستش که میتونیم شما این رو معنی بکنیم و او هم، اوی زن هم میتونیم معنی بکنیم، یا مؤنث هم میتونیم معنی بکنیم، هر اصطلاحاً به هر حال. و زی هم به معنای این هستش که آنها اگر بخوایم معنی بکنیم که میتونه استفاده بشه. زی معنای او هم هستش، اوی مؤنث، که در اون صورت توی اونجا ما باید حرف اضافه زی حت، زی حت، میدونید توی این قسمت گرامر رو داریم. wir, ihr, sie. Wir به معنای ما، wir wohnen, wir arbeiten, wir sind, wir haben. ihr به معنای شما، you. ihr wohnt, ihr arbeitet, ihr seid, ihr habt, ihr habt. Sie wohnen, sie arbeiten, sie sind, sie haben. این زی با اون زی که معنی زی است، اوی مؤنث هستش، نباید هیچ وقت اشتباه گرفته بشه.
خب شمارش اعداد توی زبان آلمانی بسیار قاعده‌مند و راحت هستش و خیلی، یعنی شما ممکنه برای نوشتن یک عدد یک کلمه بسیار طولانی رو ببینید، ولی قاعده‌اش رو که یاد بگیرید متوجه میشید که به هیچ عنوان سخت نیستش. 0 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. اینو نمیگم، خودتون باید پر بکنید. 14 16 17 19 20 30 50 60 80. تو این بخش میخوام شمارش اعداد رو خدمتتون شما دوستان. در شمارش اعداد در زبان آلمانی بسیار قاعده‌مند و راحت هستش، برخلاف اون چیزی که شاید تو شبکه‌های اجتماعی ببینید و این کلمه خیلی طولانی می‌بینید. قاعده‌اش رو که یاد بگیرید بسیار براتون راحت میشه. 0 معادل 0، 1 معادل 1، 2 معادل 2، 3 معادل 3، 2، 4 معادل 4 یا همون 4، 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 14 15 16 17 18 19 20. از اینجا به بعد مثلا به صورت 20 و 30 و 40 و اینها به صورت یه زیش میادش بعد از هر عدد. 30 اینجا یه آرس جا گذاشتم. 40 50 60 70 80 90 100 که معنای 100 هستش. مشاهده میکنید که خیلی ساده و خیلی بسیار شبیه زبان انگلیسی هم هستش، یعنی خیلی پیچیدگی چندانی نداره. حالا اگر ما بخوایم مثلا عددی به اسم مانند 62 رو بگیم، خب که توی اینجا حالا نمونهش رو حالا 2 اول این رقم رو میگیم 2 und 60. اون برای و هستش. 2 و 60. 35 35 از سمت راست شروع میکنیم خوندن. 62 35 54 54 36 36 که بتونید عدد مختلفی رو برای خودتون توی این مورد تمرین داشته باشید. Lesen Sie den Steckbrief und den Text und markieren Sie die Verben. Markieren Sie die Verben. خب از این جمله بسیار کامل با توجه به چیزهایی که تا الان یاد گرفتیم، تنها کلمه‌ای که شاید به چشمتون آشنا نباشه اشتکبریف هستش که معنی همون پروفایل هستش که یک خلاصه از فرد رو نشون میده. Vorname Mette, Familienname Svensson, Herkunft Dänemark, Wohnort Kopenhagen, Beruf Studentin, Job als Kellner, Alter 24, Familienstand, Single, Kinder, keine Kinder. میگه اینو بخونید و افعال رو از توش در بیارید. Ich heiße Mette Svensson und komme aus Dänemark. Ich wohne in Kopenhagen. Ich bin Studentin und habe einen Job als Kellner. Ich bin 24 Jahre alt, Single und habe keine Kinder. که در اینجا افعال به صورت هایلایت خدمت شما
نشون داده میشه. تمرین کنید افعال رو بتونید راحت در بیارید. بسیار خلاصه گرامری که توی این بخش از توی این جلسه بودش من توی این قسمت آوردم همه رو که مؤنث کردن شغل ها der Journalist, die Journalistin, der Arzt, die Ärztin. منفی کردن با nicht, wir leben nicht zusammen, wir leben zusammen, wir leben nicht zusammen که معنی همون not هستش تو انگلیسی. Sie wohnt nicht in Köln. اگه بخوایم کونیگاسیون رو اینجا بررسی بکنیم برای افعال مختلف برای زبان مختلف ich, du, er und sie, wir, ihr, sie und sie. من، تو، او، ما، شما، آنها یا ایشان. Ich mache, arbeite, habe, bin. Du machst, du arbeitest, du hast, du bist. Er oder sie macht, arbeitet, hat, ist. Wir machen, arbeiten, haben, sind. Ihr macht, arbeitet, habt, seid. Sie oder sie machen, arbeiten, haben, sind. Auch so wohnen, lieben oder میتونیم به عنوان یا بقیه افعال رو هم توی اینجا استفاده کنیم. Positionen als bei in. Als ich arbeite als Journalistin. من به عنوان یک خبرنگار بازم. als دقیقا معنی لغویش به این صورت خواهد. Ich arbeite bei X-Media. من در X-Media کار میکنم. Ich lebe in Köln. من در کلن زندگی میکنم. به همون ترتیب که بخوایم در خصوص کارمون صحبت بکنیم، در مورد شغلمون صحبت بکنیم، میتونیم از این قسمت استفاده بکنیم که خلاصه مواردی که تا الان یاد گرفتید رو اینجا آوردم. Was sind Sie? Bist du vom Beruf? Was machen Sie? Machst du beruflich? Ich bin oder ich arbeite als bei. Ich bin Student, Schülerin. Ich habe einen Job als. Ich mache eine Ausbildung als. Ein Praktikum bei. Über Persönliches sprechen. Über Persönliches sprechen. Wo wohnen Sie? Wo wohnst du? Über den Beruf sprechen. Was sind Sie? Bist du vom Beruf? Was machen Sie? Machst du beruflich? در خصوص شغلتون میخواید صحبت بکنید، پرسش بکنید. Ich bin Arbeit oder ich arbeite als bei. Ich bin Student, Schülerin. Ich habe einen Job als. Ich mache eine Ausbildung als oder ein Praktikum bei. Über Persönliches sprechen. در خصوص مشخصات فردیتون میخواید صحبت بکنید. Wo wohnen Sie? کجا زندگی میکنید؟ Wo wohnst du? کجا زندگی میکنی؟ Ich wohne, ich lebe in. Ich bin verheiratet, geschieden oder Single. Wir leben zusammen, nicht zusammen. Ich habe ein Kind, 2, 3 Kinder, keine Kinder. Wie alt sind Sie? Bist du? Oder wie alt bist du? Ich bin 30 Jahre alt. پیشنهاد میکنم که با دوستانتون، با هر کسی پارتنرتون تمرینات رو داشته باشید در خصوص ارتباط گیری، صحبت کردن. بتونید این صحبت ها رو انجام بدید. همین جملاتی که براتون اینجا آوردم با هم دیگه داشته باشید، صحبت هاتون رو انجام بدید و اینجوری خب طبعا میتونید پیشنهاد خیلی خوبی رو داشته باشید. خواهش میکنم یوتیوب من رو سابسکرایب کنید و من اونجا ویدیوهای مفصل تری براتون میذارم، جلسات رو به ترتیب میذارم، استفاده کنید. به صورت کاملا رایگان جلسات رو در اختیار همه میذارم که بتونن همه افراد استفاده بکنن. روز خوبی داشته باشید. auf Wiedersehen.